ای جان خسته من، گاهی هنوز پژواک صداهایی را میشنوی که در کودکی تو را کوچکتر از آنچه بودی نشان میدادند. صدایی که میگفت تو نمیتوانی، نگاهی که تو را با دیگران مقایسه میکرد، دستی که به جای نوازش سرزنش شد. و تو کودک درون، سالها با این زخم‌ها زیستی. سرکوفت‌ها مثل سنگریزه هایی بودند که در قلبت انباشته شدند. هر بار که خواستی پرواز کنی، وزنی درونی تو را به زمین کشاند. اما امروز زمان برخاستن است. امروز من دست آن کودک زخمی را میگیرم، به چشمانش نگاه میکنم و میگویم تو کافی هستی، تو زیبا آفریده شده ای، تو شایسته عشق، احترام و موفقیتی. آری، نظر دیگران تنها سایه‌ای است که بر دیوار جان می‌افتد، نه حقیقت تو. حقیقت تو نوری است که از درون می‌تابد. هیچ قضاوتی نمی‌تواند این نور را خاموش کند. هیچ زبان تلخی، هیچ نگاه سردی، هیچ خاطره تلخی ارزش این را ندارد که تو خود را کوچک ببینی. بشنو هر صدایی که در درونت میگوید من نمیتوانم. هر زمزمه‌ای که تو را در قفس ترس زندانی میکند در حقیقت پژواکی از گذشته است و گذشته دیگر گذشته. اکنون تو صاحب اختیار لحظه خیش هستی. پس نفس عمیقی بکش و هر دم را تبدیل کن به وعده‌ای تازه با خودت که دیگر من خود را سرزنش نخواهم کرد. من خود را نادیده نخواهم گرفت. من منتظر تأیید هیچ کس نخواهم ماند. زیرا منم، کافیم و تنها داور راستین زندگیم قلب خودم است. هرگاه دلت گرفت به یاد بیاور بزرگترین معجزه نه در کلام دیگران بلکه در نگاه مهربانی است که به خودت میاندازی. تشویق تو به خودت شبیه بارانی است که بیابان خشک جانت را زنده می کند. آفرین بر من که با وجود همه سختی ها هنوز ایستادم. آفرین بر من که هنوز رویا دارم، هنوز امید دارم. آفرین بر من که هر روز یک گام دیگر به سوی شکوفایی برمی‌دارم. تو نیاز نداری قهرمان نگاه دیگران باشی. تو کافی است اگر قهرمان دل خودت باشی. هیچ ستایشی، هیچ تحسینی، هیچ جایزه‌ای مهمتر از آن لحظه‌ای نیست که با صداقت به آینه نگاه کنی و لبخند بزنی. برخیز با ایمان، برخیز با عشق به خودت، برخیز و بگذار جهان صدای گام‌های مطمئن تو را بشنود. زیرا امروز روز آزادی توست. آزادی از نظر دیگران، آزادی از زخم‌های کودکی، آزادی از ترس و تردید. تو آزاد آفریده شده ای. آزاد برای دوست داشتن خودت، آزاد برای بخشیدن گذشته، آزاد برای ساختن آینده‌ای درخشان. و من در سکوت این لحظه به درون می‌نگرم و با هر تپش قلبم می‌گویم من لایق بهترین ها هستم. من خودم را دوست دارم. من همان نوری هستم که هیچ سایه‌ای توان خاموشیش را ندارد.